أقول سلام. یک ریزه درخواست داشتم که صرف چند منیت از شما رو میگیره. دیگه قوما یک سلسله، بلکه ما اگر بگم یک ترین شروع کرده در تویتر از خاطر امزی بامبینگ که شده در کابل که منیزو کسته زیادتر دختروی ریزه ریزه کسته شهید شده، یک بلوش کسته زخمی شده. دیگه باقی قصه شما خبرین، ما نمیخوایم منیزو کسته وقت شما ضایع کنم. صرف این شما درخواست دارم که لطفاً امور در تویتر بورین، قدم زی قومای کسته هم آواز شنن. دیگه شما در نظر از ما مطابق ریزه سجشن دادم و نمو ریزن زی ویدیو است که ما میخوایم جور کنم. دیگه طریقه است که شما میتونین بورین بلی فیسبوک است از اونجا سرچ کن که مطلب در بلی تویتر کی موستلی پاپولر یک سجشن شما در طریقه خود هم میتونین که شما اگر پاپولر آدمار که شما فالو منین شما میتونین طریقه خود کنین. مثلا ما بلی تویتر تو کدم مثلا این مگاست تمام زیاد پاپولر آدم بلی تویتر باراک اوباما، جستین بیبر، کیتی پیری، ایلان مسک، ریحانه، کریستیانو رونالدو است. دیگه ما این حالی کس دیگه تویترم منیزو کس منشن منم باراک اوباما را چرا که وقتی که شما تویتر هندلی یک آدم را افیشل تویتر شده وقتی که هندل شد یوز منین آسانه. ما طب طریقه شموریات میگم زیادتر دوستا قوم خبره و برای از نه دوستایی که فامیلیر نی تویتر زیاد یوز نمیکنن برای اینجا یک برشاپ کسته. دیگه شما صرف میتونین چیزا کن لکایی کن که مثلا باراک اوباما مطمئن میل کسته سرچ کن بلی تویتر تاکه مطمئن آفیشیل چیزش پیدا کنید. تو باراک اوباما بلی تویتر بازو کسته شما را این اینجی ما این الف مثال ما که بلیزی کلیک کنم بازو که اینی بلو نشان که دارم تیک نشان قد بلو بس شما مفهمید که اینی آفیشیل بس همون دتا از تو مطمئن at the rate of باراک اوباما اینی کسته اونو تویتر هندل ازیه. بس اینال ما تویتر هندل ازیر کسته کاپینم بس ما کلیک کنم. بس اینال کسته ما میخوایم یک دانه تویتر یک دانه تویت کنم بس ما خالی اینجا تویت کلیک کنم بس امور ما کاپی کرده دادم امور ما دوباره پیست کنم تو خنالی بس اون تو بلی خود چه ماه همون چیزش که چیز است آفیشیل چیزش. اینال ما هر چیز که تویت کنم مطلب تویتر اور نوتیفای نه باقی تو اونی آنمونه لیکن ترست اگر یک نفر کنه شاید اون نوتیس نکنه لیکن اگر 100 نفر کنه شاید اون نوتیس کنه که چری قص کلو مردم رو منشن نه دوباره یک تاپیک است. بازم زو خاطر مقصدی از این ترست که قد یک دفعه از یه تویتر ولا چیزا نمیشه. مقصدی است که آگاهی پیدا کنه وقتی که دنیا است آگاه شونه درباره قتل عام آذربایجان چه قضیات معلومات حاصل کنن یک وقت که کنوینس شونه پوره دنیا که مطلب آذربایجان که است در قتل عام شموشه بس شاید در یک استیج در دنیا برسی که مردم در کنسنسس برسه که یاره می مردم برای پروتکشن چی گو کار کنه. مطلب تو خنال در لیول اقوام متحده یا مطلب در لیولی گلوبل لیول یا در لیولی که دیسیژن میکرز است در سطح حکومتان دمانی پوره دنیا مطلب تو کنی. دیگه مطلب مو آفیشیل نریتیف که است و منیزو قتل عام آذربایجان منیش منشن نه. دیگه گول از این می است که مطلب تو رسندنی است وقتی که مردم عامه که زیاد خبر شد بس معلوم داره که حکومت ها مردم فالونه اپینین مردمش میتر نبلیش که است تمام جای افغانستان نیه بس بازو بلی پالیتیشن دباو مایه بزن پالیتیشن است که است راز وازن لازمی که مطلب این گول خو امی است که او زمان آذر پروتکت میشه که خود ملک داشته باشه آزاد باشه. لیکن دمزی دوران که است کم سے کم اگر نال فرمسال اسکولای دکترو کی منش بامبینگ شده اگر فرمسال اونایی که چیز است منی حکومتی دیسیژن میکرز برای ایژوکیشن که است اونا دروازه خواست کنه برای قومایی که گرلز استودنتس است یا بویز استودنت است دروازه برای ایژوکیشن زواز کنم خو یک بلوک مطلب کلان کامیابی است کلان چینجز است منی لایف یک آدم باید ده آدم باید 100 آدم باید بازم کسته کلان چیز است. بازم خاطر کسته امی ریزه درخواست از مامیه که پلیز بایند امیر قدم زی قومای خصوصات بدین یک چند دقیقه کسته مصرف کن
میتونه امزی کاری نه که شما کسته زندگی یک چند قوماشم چنچنی میتونه قسمت قومشم کسته نمیگم در یک توییتر باید مسلسل چلیده بور چرا که تو دور سوشل میدیا شما خبرن که هر چیزی که ما میخوانی 5 منت بعد زیاد موریم زو خاطر تو باید مردم ریمایندر مسلسل هر چند دیر بعد در گفته بور چیزا کن خوی نال ما توییت درباره باراک اوباما ما تا ولی گوچ سوچ نکردم لیکن ما خالی چیزانم مگم که مطلب ارز که ذهن از ما دیگه ما اینالی مطلب در سوچنو که باراک اوباما مطلب یک تنه اویر آدم از گلوبال سیچویشن چیزا که است خب بخشش باشه تا ما سوچ رو لکاینم کم وقت مور کس نمیگره ما میگم که is the most aware چیزا کنم is the most aware person مطلب کم چیزا است دیگه لیکن خب چیزا کنم ما مطلب سیمپل یک گپ این فست چیزا لکاینم که is a farmer خب مطلب ما گفتم که مطلب ایز فارمر صدر امریکا کسته تو یک بلوک مردم دیسیژن میکر در دمانه یو اس کسته میشناسی که گو کار میتنه برای دخترو استودنت کسته فیمیل استودنت دمانه افغانستان کسته خاص طور پر دخترو یازره که تارگیتی چندنه بامبینگز بوده بزمور کسته باز آخرش کسته ما میخوایم یک چیز دیگه هم کسته چون برد تو شو بودم بزمور خاطر میر اردم که اینال شما آخرشی مکاینن که مطلب ستاپ هزاره جنوساید لیکن شما کسته رستی این ما کسته باید هشتگ ده اینالی ستاپ هزاره جنوساید لیکن شما داچی ماشه توخ اینال مطلب اینی هزاره جنوساید لیکن در مقابل ازو او آدمایی که غرض داره مطلب او آدمایی که کم مریضه میخواه می ترین دادر گوره تخریب کنه توخ اینال مطلب اولنش ستاپ هزاره جنوساید توخ تینیزی کسته که موست نادر توییت کردن تو خنان من یک آور نکست نوست سی توییت کرده تو خو نکست از قصد گرفتار نام آزر کست اونجا غلط کرده تاکه مردم رو گمراه کنه چرا اکثر رنگیز ما اور ما مولند فکر مطلب توییت کردم گفتم تو خو میشت تام پاپولار ما منیزی ترند شامل شون تو کی رو میندختی او کست غلط توییت تو خنال تو استاپ تو دجای هزاره لکای کد هزار زا بس جنوساید تو مطلب میخواه که مردم گمراه شنه دجای هزاره توییتر هزاره جنوساید لکه کن هزار زا بزمی تر کسته تو خینی کسته چیزا دجای جنوساید کسته لکه کن هزاره جیو ام سپیلینگ شده غلط کرده جنوساید کسته سپیلینگ شده غلط کرده جی ای او ان سی آی دی اشته تو خنال تر مقصد ایزی تمام ایزی کارایی است که مطلب مردم کسته منیش کسته گمراه کنه ای لاست شد کو لاست کسته استاپ هزاره جنوساید باز سپیلینگ غلط آخریش ای شرکسته منیش میسینگه بازم زو خاطر کسته مطلب دزین چون باشه که مطلب تو وقتی که شما توییت من میک شور که مطلب سپیلینگ صحیح باشه استاپ هزاره تو جنوساید بس این قص کار است اینال کسته مایره توییت کنم بازم قضیه درخواست ما کسته از پیش مطلب چند منیت پیش مطلب برای بلاول مطلب توییت کردم نایشون که اینترستید هستین گفتن که مطلب بعد از یک لانگ استرگل که حالی مطلب تو ده پوزیشن است که آواز کشیده میشه مطلب ازرگو رکسته زیاد خو نبر که مطلب برای ریسنت تارگت بامبینگ بوده در منی افغانستان کسته خاص طور پر اسکول دختروره چرا که اونا کسته مادر ترین مطلب بینظر بطور ایزه آیکن خیال مطلب بازمو تر کسته چیزار کردم مطلب سیکرتری ستیت ایژوکیشن یو اس را کسته
هم تکردم که مطلب شما گو کار میتونین دواره سیف چیزا مطلب لازمی نیست که مطلب او تشبیر سه بزامو ترکست امیر دبی را مطلب از عربی د انگلیش لگایا مطلب گوگل برای ترجمه دیگه معلوم نیه که چقدر صحیحه چقدر نیه امر کردم که مطلب اگر نه هلپ میتونه دواره از رو گو استودنتاش مطلب مو طرف خود منشن شد نشد دیگه بزامو ترکست پورتس مطلب صدر امریکا رو گفتم که مطلب شما دکترور استودنت هایی که در افغانستان هستن خاص طور پر هزاره چیزا دکترور شما زیاد خور نرفتین که زیاد خوری نکردین بس ایو سیر کسته مطلب یک دانه چیزا یعنی الکساندریا اوکاسیا کورتز که مطلب یک دانه بولد سینیترز نیویورک هسته مطلب بریزم مطلب ایمیل کردم چیز در توییت کردم بزن مطلب کسته طارق جمیل کسته چرکی مذهبی چیزا در کلو فالوور داره वो हमेशा मुझे कि मतलब चीज़ें किस्ता क़यामत के दिन जब अल्लाह आपसे पूछेगा बस मामूल चीज़ें खो जमील साहब आप हमेशा कहते कि क़यामत के दिन जब अल्लाह आपसे पूछेगा कि आपने कभी सोचा है कि इतने हज़ारों लोगों के खून पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में बहाया गया और आप ये सब जानते हुए खामोश रहें जमील साहब जब अल्लाह के दिन अल्लाह आपसे हज़ारों लोगों के क़त्ल पर खामोशी के बारे में पूछेगा तो आपके जवाब क्या होगा मतलब شما میتونین این چیزا که بزامو ایلان ماسک چیزا که چه ایلان ماسک کلو پاپولر من توییتر گفتم که یا پوری دنیا خبر که تو که یک توییت نی پرایس های چیزا کسته ستاک سر کسته تاوبال نه اینفلوئنس نی دیگه گفتم مطلب تو میره میتونی که توییت یک توییت کن چرک مردم هم میخوانه ریسپاند بده تا چیزیش کسته که مطلب تو میتونی می زیریم زی توییت کسته یوز کنی چیزا کنی اینفلوئنس کنی که مطلب از رگو چرک از رگو یک ازی لانگ لازمی نه که مطلب لانگست باشه لیکن حقیقت است که من ریسنت هیستوری د لانگست پرسیکیوتد مردم هستن مطلب ما توییت کردم اورم ویدیو کست درود رازم شما پس بندم باز دوباره ریپیت رم که زیاد منره من گباه کست گباه نشنه گم نشنه لطفا کست ولی توییتر بورین کسته می استاپ هزاره جنوساید والا کسته یک چند منیت خور کسته ضرور بینن یک جهان تشکر قوما